حدیث داره تو همین روایته. علا کل دنبال تشکیک در مسائل حضرت سید الشهدا صلوات الله علیه و شهادتشون و معجزات و جریانها و شعائر مقدسه مرتبطه بهشون هستن. تو همین حدیث داره که پیغمبر خدا فرمودن که وقتی که حضرت سید الشهدا اون لحظه شهادت، کلمه لحظه نیست، وقتی که حضرت سید الشهدا شهید شدن، ابلیس ابوالعبالسه، همون که قبل خلقت حضرت آدم بود و تا حالا هست و میلیاردها عبالسه و شیاطین تحت امرش هستن، اون اعلان کرد به عبالسه که علیکم بالتشکیک،